این سالها گوش شنوایی چندان براش نبود و الان تمام دنیا و تمام جهان شاهد اون چه هست که در ایران بر سر مردم ایران میره. بله، اشاره خانم بغرات به محسن روح الامینی هست، فرزند آقای عبدالحسین روح الامینی که گفته میشه در بازداشتگاه کهریزک به قتل رسید. آقای باطبی اشاره کردن به آقای خاتمی، ایشون نامه واکنشی که داشتن به سخنان آیت الله خامنه‌ای درباره بازداشتگاه کهریزک. اولا این بازداشتگاه رو از زبان شما میشنویم، اطلاعاتی که دارید و معنای اعتراض آقای خاتمی رو. خواهش میکنم. آقای خاتمی اعتراضی رو کردن به عملکرد آقای خامنه‌ای و گفتند که بستن این بازداشتگاه به معنای حل شدن موضوع نیست، استاندارد نبودن، توجیهشون استاندارد نبودن این بازداشتگاه بود که ما به این دلیل رو بستیم. ایشون سوال کردن که استاندارد نبودن یعنی چی؟ یعنی اینکه تهویه نداشت، دستشویش تمیز نبود. نه، اونجا جنایتی شده و میباید صورت بگیره و رسیدگی بشه. متاسفم که بگم این بازداشتگاه از سال 80 بود و خیلی از فعالان حقوق بشری در داخل ایران گزارش‌هایی قبلا در مورد این بازداشتگاه منتشر کردن و فجایعی که در اونجا در واقع اتفاق میفته. این یکی از بازداشتگاهایی است که در استان تهران وجود داره و در موردش اطلاعات اخبار هست. در تمام شهرستان‌ها چنین چیزی وجود داره، بازداشتگاهی که شناخته نشده و به خاطر اینکه تایید نشده و ما نمیتونیم ثابت بکنیم، من ترجیح میدم در موردشون صحبت نکنم تا روزی که بتونیم اسناد مدارک مربوط به بازداشتگاه مشابه در جای دیگه ایران منتشر بکنیم. این بازداشتگاه در سال 1380 بعد از تخریب منطقه خاکسفید یا همون جزیره که در تهران بود ساخته شد. بخشی از زندانیایی که زن بودن و یه مقداری به هر حال به میزان جرم پایین‌تر بودن به زندان اوین و زندان دیگه منتقل کردن و بخشی از زندانی‌هایی که جرم سنگین‌تر داشتن رو به اونجا منتقل کردن برای رسیدگی. اونجا 4 تا سوله داره که در واقع یک سطحی نسبتاً پایینی از زمین وجود در واقع قرار داره و خیلی شرایط نابسامانی به لحاظ گرما و سرما و بهداشت داره. و بعد از اینکه اون جریان خاک سفید تموم شد، کنترل این در واقع سولا به خاطر اینکه جای دوردستی بود و کمتر آدما میتونستن برن اونجا در اختیار حزب الله لبنان قرار گرفت به در واقع سرپرستی آقای ذوالقعد جانشین فرمانده سپاه. مدتی حزب الله لبنان زندانیایی که به هر حال مرتبطن با القاعده یا اونها اونجا نگه می‌داشتن، مناسبات درونی خودشون رو داشتن تا اینکه نیروی انتظامی بعد از چند سال پیش بعد از مدیریتش با حزب الله خیلی استفاده کاربری در واقع مخصوص اونها رو داشت، یعنی اونها زندانیاشون رو می‌بردن یه کاری که به هر حال اونجا لازم می‌دونستن انجام میدادن، ولی اعضای حزب الله زندانی نبودن. خیر، زندانی القاعده و زندانی‌هایی که مربوط به اونها می‌شدن یک مکانی رو در اختیارشون. به هر حال در ایران ما می‌دونستیم و اخباری هم قبلا منتشر شده بود که مناسبات اینچنینی بین حزب الله لبنان و در واقع دولت ایران وجود داره. این مناسبات به هر حال چون که میگم زیاد مشخص نیست و تایید شده نیست، نمی‌تونیم در موردش صحبت بکنیم، ولی این مناسبات وجود داره، بیشتر در اونجا انجام می‌شد. بعد از اینکه نیروی انتظامی طرح مبارزه با اراذل و اوباش یا همون طرح امنیت اجتماعی رو داد، دوباره کاربری این عوض شد و در دست نیروی انتظامی قرار گرفت. گزارش‌های متعددی منتشر شده در مورد این بازداشتگاه. متاسفانه توجه کافی صورت نگرفته. من خودم زمانی که ایران بودم با چند نفر از زندانیایی که از اونجا آزاد شدن و در گذشته باز با من در زندان اوین زندانی بودن بیرون از زندان دیدم، اونها رو صحبت کردم. چیزایی که تعریف می‌کردن برای منی که خیلی شرط سخت رو در زندان‌ها دیدم قابل باور نبود این اتفاقات اونجا واقعا افتاده باشه. اینکه اصلا مکانیزم اونجا مکانیزمی بود که سعی می‌کردن زندانیایی که به هر حال غرور داشتن یا به تعریف اونها شرور محسوب می‌شدن به معنای کلمه بشکنن. اونها رو مجبور می‌کردن که دستشویی رو کف دستشویی رو به معذرت می‌خوام ایرانی که میگم لیس بزنن، مجبور می‌کردن که مدفوع خودشون دست بزنن. اینایی که در واقع از زبان اونها من به صورت مستقیم شنیدم. این ادبیات و در واقع رفتار و کردار در اونجا بعد از این داستان مرسوم بود تا اینکه اخیراً زندانیای مربوط به حوادث بعد از انتخابات ایران هم به اونجا منتقل شدن. یک تعدادی از اونجا آزاد شدن، خاطراتی رو نوشتن در وبلاگ هاشون که به هر حال میگم باز چون که تایید شده نیست ما نمیتونیم بگیم، ولی در واقع بیانگر همین اتفاقاتی است که من براتون تعریف کردم. آقای خامنه‌ای دستور دادن که اونجا رو ببندن به خاطر اینکه به هر حال اونجا هم بیماری
بیماری تیفوس شایع شده بود و هم مننژیت. بله معتادین هم هستن و یکی از شیوه‌هایی که در واقع برای تخریب در نظر می‌گرفتن همین. من اگه اجازه بدین البته یک بخشی از یک خبر رو از سایت نوروز براتون بخونم در خصوص این بازداشتگاه. نوشتن که بله خواهش می‌کنم. نوشتن که در سوره 200 متری بدون وجود دستگاه تهویه هوا چندین معتاد کراکی که امیدی به زنده ماندن آنها نیست و بدنهایشان کل گرفته دراز به دراز روی زمین افتادند و در کنار آنها بازداشت شدگان نگهداری می‌شوند. بازداشت شده حدود 100 نفر هستند که به این محیط غیر بهداشتی با هوای نامطبوع منتقل شدند. آنها صف می‌کشند تا بتوانند از زیر در ولی برای چند دقیقه از هوای بیرون تنفس بکنند. و این قسمتش به نقل از با سایت نوروز. هر روز صبح سردار رادان به این محل سرکشی می‌کند و خود شخصا هر روز چند نفر از این بازداشت شدگان رو مورد ضرب و شتم قرار میده و شکنجه قرار میده. رادان در پلیس. بله در پلیس. بهترین ابزار شکنجه در دست رادان شلنگ است. وقتی صبح هر روز صدای هلیکوپتر میاد بچه‌ها به خود میلرزن و میفهمند که رادان آمده است. به هر حال این چیزی که سایت نوروز منتقل کرده و شما میدونید سایت نوروز سایت به هر حال قابل اعتنایی است. به هر حال چیز خبریش. این کلیت این در روز آنلاین گفتگو کرده شخصی با اسم ماجد الف. بخشی از این صحبتایی که شما کردیدم اشاره کرده و منابع دیگه. خانم بغرات، آقای جعفر پناهی بازداشت شده، خانم مهناز محمدی فیلمساز و فیلمسازان دیگه در بازداشت هستن، روزنامه‌نگاران هستن، وکلای دادگستری هستن، فعالان حقوق زن، دانشجویان از کسبه هم هست و طیف‌های مختلف. این چه معنی داره؟ یعنی حضور افراد مختلف از صنف‌های مختلف در تظاهرات اعتراض‌آمیز در کنار هم. ببینید این خواست‌هایی که اولا به اصطلاح تظاهراتی که در هفته‌های اخیر از روز 22 خرداد به بعد در اعتراض به نتیجه انتخابات شکل گرفت، در واقع یک به اصطلاح نقطه آغازی بود برای اینکه مطالبات مردم که در طول تمام این سالها انباشته شده